معاون امور پالیسی و فنی دارالانشای مجلس نمایندگان میگوید که مسوده بررسی بودجه وسط سال با تأخیر به دارالانشا رسیده است و میگوید که مسوده بودجه بررسی وسط سال روز شنبه با آنان رسیده است، در حالی که این سند باید پیش از تکمیل شدن 6 ماه با آنان فرستاده میشد. از هم معلوم نیست که در بررسی بودجه وسط سال چند پروژه و چه مبلغ پول بیشتر گنجانیده شدند. در مورد بیشتر گفتگو میکنیم با آقای شمروز خان مسجدی، سخنگوی وزارت مالیه. سلام و وقت شما بخیر، خیلی خوش آمدید به برنامه. تشکر، وقت شما بخیر. ممنون. آقای مسجدی، آنچنان که دارالانشای مجلس نمایندگان شکایت داره از بابت این که شما باید همون 6 ماهی که تکمیل شده بود بودجه وسط سال میفرستادین به مجلس نمایندگان تا اینا بررسی میکردن و تغییراتی که شما در این بودجه آوردین مورد تایید مجلس نمایندگان قرار میگرفت، چرا تاخیر؟ با روز آخر جوزا 6 ماه نخست سال پوره میشه. بله. قبل از او بررسی 6 ماه اول سال امکان پذیر نیست. اما که 6 ماه ختم میشه، بعد از او ما بررسی 6 ماه اول انجام میدیم. 29 روز گذشته از 6 ماه نخست، در 29 روز ما تمام بودجه افغانستان از تمام ادارات بررسی کردیم. تغییرات که لازم بود آوردیم، به کابینه افغانستان فرستادیم، تاییدی کابینه افغانستان هم گرفتیم و به پارلمان افغانستان هم امروز روانش کردیم. به این معنا که همکارای ما در ظرف 29 روز کار خوب را انجام داده، تأخیر بسیار نشده. و از طرف دیگر ما در قانون یا در اصولنامه بودجه فقط وقت مشخص به خاطر شروع سال داریم که ما در کدام وقت چی وقت به اینا روان کنیم. در مورد بررسی وسط سال کدام زمان یا قید و شرط نه در قانون است و نه در هم در اصولنامه بودجه. پس همکاران ما در پارلمان انشالله امید ما ای است که ما برشون روان کردیم، در یک دو سه روز آینده بتانند که ایره مورد تایید خود یا نظریات خود ما شریک بسازند که بعد از تاییدی برای تغییراتی که در بودجه آمده و یا به اداراتی که بودجه در نظر گرفته شده و همچنان موارد دیگه از این ما با استفاده سپرده بودنیم. بله، همین که مجلس نمایندگان انتقاد میکنه که با تأخیر رسیده این بررسی بودجه وسط سال برشان، علتش میتونه در چی باشه؟ آیا رخصتی هایی که اینا در پیش رو داشتن فرستادن این بودجه، او رخصتی های از اینا را به تأخیر مندازه و این سبب خشم از اینا شده؟ در اون مورد ما دقیقا نمیفهمم، ولی چیزی را که من میفهمم اوی است که زمانی که یک سند مالی به پارلمان افغانستان میرن، اینا الی 30 روز باید او سند مالی را مورد تایید یا رد و یا به حساب مورد قبولی خود قرار بدن. اما در حال حاضر مجلس نمایندگان میره به تعطیلی. خب ما فکر کنم بدون تاییدی از این نظر شاید دوستان پارلمانی ما با رخصتی های خود نخواد برن، چون یک سند مهم است، بدون تاییدی از اونها مصرف بودجه امکان پذیر نمیشه، مشکلات روبرو میشه. دیگه به می امید هستیم، اما بحثی که ما امروز اونها صورت گرفتیم و انجام دادیم، گفتن که به زودترین فرصت در مجلس عمومی میارن در ظرف همی هفته و انشالله یا به تایید یا به رد خود نظر خود با ما شریک میکنه. اما اگر نکنن، قانون بسیار وضاحت داره که در ظرف یک ماه اگر ما تاییدی از اینا رو نگرفتیم، خود از او سند مورد تایید اتومات است. بله، خواهی مسجدی، میشه بگوین که شما چه تغییرات در بودجه در حال حاضر به میان آوردین؟ به چی مبلغ پول بیشتر گنجانیده شده؟ کدام پروژه های جدید گنجانیده شده؟ در بودجه وسط سال یک سلسله تغییرات به میان آمده. در کل سقف بودجه بلند رفته. در بودجه انکشافی ما هم در حدود 3 میلیارد افغانی ازدیاد آمده. همچنان تغییرات عمده که در وسط سال آمده او بودجه انتخابات است که ما بیشترین قسمت یا 6.9 میلیارد افغانی را مد نظر گرفتیم. بودجه وزارت دولت در امور صلح هست که در حدود 700 میلیون افغانی است. تغییرات کاهش و ازدیاد در بعضی از ادارات که بودجه خود به درستی مصرف نکردن و بعضی از ادارات که خوبتر مصرف کردن است. این سند هنوز هم سند خامه است که به پارلمان افغانستان رفته تا نظریات از اونها را بگیریم. زمانی که این سند تایید میشه، جزئیات بیشترش هم با شما شریک میکنیم و هم از طریق وبسایت خود بودجه جدیده. ولی در کل یک چیزی را که ما به شما گفتم میتونم اوه است که در سقف بودجه ازدیاد آمده. بله، خواهی مسجدی، در این 6 ماه کدام نهاد بیشتر مصرف بودجه توسعه را داشته؟ کدام نهادها هنوز هم مصرف بودجهشان کم است و باید در 6 ماه دیگه را تکمیل بکنند؟
اکثر ادارات که بودجه از اینا از 500 میلیون و 1 میلیارد افغانی انکشافی بلند بود و اینا ادارات بودن که پروژه های انکشافی را تطبیق میکردن، مصرف خوب دارن. در قدم اول سکتور صحت است، بسیار خوب مصرف داره. در قدم دوم سکتور زیربنا و به حساب سرک و ایناست. در قدم سوم حکومت داری و اینا. ولی یک تعداد اداراتی که مصرف خوب نداشتن و ادارات زیربنایی یا انکشافی نبودن، اما با آن هم بودجه انکشافی وقتی که داده میشه مجبور به مصرف ازو هستن. ولی در بررسی وسط سال به ما وعده سپردن، به وزارت مالیه تعهد کردن، مشکلات خودم در نظر گرفتن و رسیدگی میکنن و گفتن که الاخر سال مصرف بودجه را به مو فیصدی میرسانه که باعث کمی فیصدی کل حکومت نشه. پس امید ما این است که هنوز هم 6 ماه وقت دارن، در این 6 ماه بتانن که فیصدی مصرف بودجه انکشافی را به سطح برسانن که هم خدمات ارائه کرده باشن و هم مورد قبول خودشان و وزارت مالیه باشه. بله مجیدی، اما همواره دیده شده که نهادهای دولتی زمان که در مصرف بودجه اینا کوتاه میایند، در اخیر سال اینا دست میزنن به خریداری بعضی از اشیاء تجملی، حتی رنگمالی خود وزارتخانه هایشان، تا این پول به هر نحوه که باشه اینا به مصرف برسانن. شما نظارت واقعا میکنین که این پول در کجا و چگونه به مصرف میرسه از طرف نهادهای دولتی؟ ما یک مسئله را که از طریق برنامه شما هم چندین بار گفتیم اویی است که از بودجه انکشافی انجام فعالیت های عادی امکان پذیر نیست. رنگمالی منزل، خرید فرنیچر، تیل موتر و این مواردی است که پولی از قبل در بودجه عادی ناگنجانیده شده. به هیچ صورت سندی که با مورد رنگمالی و یا تجمل باشه و او از پول بودجه انکشافی باشه، وزارت مالیه او را قابل قبول نمیدانه، مگر ای که رنگمالی از ساختمانی بوده باشه که جدیدا ساخته میشه و از طریق بودجه انکشافی به حساب پرداخت میشه. گویا یک مسئله جداست. وقتی که ما یک تعمیر مثلا یک لیسه را جور میکنیم، خب باید هم رنگمالی شه و میز و چوکی خریده شه و این موارد خریده شه. اما برای خود وزارت یا به اداراتی که قبل از قبل موجود است، برای از اینا خرید چیزهای تجملی به هیچ صورت از بودجه انکشافی ممکن نیست. امی باعث از این میشه که بعضی ادارات در آخر سال یک مقدار پول بودجه انکشافی از اینا به مصرف نتوانند و باعث از این میشه که پارلمان افغانستان از اینا پرسش میکنه، مورد بازپرس قرار میگیرن، مورد بازپرس ملت و مطبوعات و همه. شما میده چگونه نظارت میکنین؟ چون در 6 ماهی که باقی مانده و نهادهایی که بودجهشان اندک اینا به مصرف رسیدن، ممکن نیست که این پروژه های بزرگ عملی بسازن و کل پولشان را هزینه بکنن. نه، تجربه ما چیزی را که نشان میده اکثریت پول در آخر سال به مصرف میرسه، چون کار به الی زمان امو اخیرش رسیده و امو وقتی است که بیشترین پول را اینا به قراردادی های خود میتن. بله. و طریقه دوم نظارت مایی است که اسنادی که اینا از مصرف پروژه به وزارت مالیه میارن، نمیتونن که اسناد خلاف آنچه که در بودجه ملی است، آنچه که در پروژه است، به وزارت مالیه پیشکش کنن. هر پول را که وزارت خانه مصرف میکنن، اسنادشان در کجا به مصرف میشه، چگونه میشه، به وزارت مالیه میاد. پس ما وقتی که میبینیم که از پول یک بودجه انکشافی، مثلا یک پروژه انکشافی، اینا در یک جای دیگه مصرف کرده باشه، ما نمیتونیم مستند اصلا پروسس کنیم. به این معناست که ما از خود پروژه نظارت فیزیکی نداریم، ولی از اسنادی که به وزارت مالیه می کاملا بلد. باید برابر با آنچه باشه که اینا در اثر رسال گفتن. من سوال آخر میپرسم، با توجه به شرایط و مشکلات که در مجلس نمایندگان افغانستان در حال حاضر وجود داره، شما امیدوار هستین که هر چه زودتر مورد بررسی قرار بگیره بودجه وسط سال؟ امکان نداره که نگیره، چون اگر نگیرد کار همه با مشکل روبرو میشه و خود اینا هم به رخصتی رفته نمیتونن. پس امیدوار هستیم که سندی را که ما به اینا دادیم، قسمی که وعده کردن، در جریان همین هفته به تاییدی صورت بگیره و یا حداقل نظریات خود با ما شریک کنه تا ما عاجل به نظریاتشون رسیدگی کرده و دوباره به خاطر تاییدشون تقدیم کنیم. تشکر، سپاس از اینکه با ما رفتن. خیلی سپاس از شما.